اولین سکه ضرب رشت. شهر رشت به علت قرار گرفتن بین بیاپست و بیاپیش از لحاظ تاریخی موقعیت بسیار حائز اهمیتی داشته و بین حکام محلی شرق و غرب گیلان دست به دست می شده است. پیش از حمله مغول‌ها به گیلان در زمان اولجایتو، سکه‌ای با محل ضرب لاهیجان بدون تاریخ ضرب از قازان محمود، هفتمین ایلخان مغول و پدر اولجایتو موجود می باشد که با توجه به عدم حمله قازان محمود به گیلان می توانیم فرضیه را مطرح نمود که حاکمان لاهیجان به خاطر جلوگیری از حمله قازان خان با وی معامله‌ای انجام دادند و با پرداخت باج و خراج و ضرب سکه به نام وی با محل زرابخانه لاهیجان این شهر را از تاخت و تاز مغولان در امان نگاه داشتند. در کتاب کرونولوژی تاریخ گیلان نوشته قربان فاخته نیز به وجود این سکه اشاره شده است. پس از حمله گسترده مغول به گیلان در زمان اولجایتو در سال 706 هجری قمری، مناطقی از گیلان به تصرف وی درآمد، اما تنها سکه‌ای که از اولجایتو در گیلان مشاهده شده نیز ضرب لاهیجان میباشد. ضرب سکه پس از جنگ و تصرف یک منطقه جدید از این نظر دارای اهمیت ویژه‌ای بود که فرمانروای پیروز در جنگ به همه نشان میداد که آن شهر را تصرف کرده و به قلمرو حکومتش افزوده است. همچنین گاهی حاکمان محلی شهرها تمایلی به جنگ و خونریزی نداشتند و قبول می‌کردند دست نشانده پادشاه پیروز باشند و به وی باج و خراج سالانه پرداخت کنند و به صورت داوطلبانه سکه‌ای با نام محل ضرب آن شهر به نام پادشاه ضرب می‌کردند. با این مقدمه کوتاه به بررسی اولین سکه ضرب شهر رشت با نام ابوسعید بهادرخان ایلخان مغول و فرزند اولجایتو می‌پردازیم. این سکه در سال 724 هجری قمری اولین سکه‌ای میباشد که کلمه رشت در آن با حفظ نقطه‌های آن دیده می‌شود. جنس این سکه از نقره بوده و به صورت واحد درهم ضرب شده است. مغولان می‌دانستند که گیلانیان سر به فرمان حکام بیگانه فرود نخواهند آورد و با وجود موانع طبیعی و دشواری، حمله‌های مجدد و یا نگهداری و حفظ نیرو در گیلان، ولایت آنان را به خودشان واگذار کردند و تنها به گرفتن خراج اکتفا نمودند. به همین خاطر این سکه‌ها به تعداد بسیار اندک موجود میباشند و خصوصاً از سکه ضرب رشت تنها دو نمونه، یکی در مجموعه خصوصی بهرام علایالدینی و دیگری در مجموعه حسن اکبری در استان گیلان موجود میباشد و مورد مشابه دیگری در هیچ موزه یا مجموعه دیگری مشاهده نشده است. سکه منحصر به فرد دیگری نیز در مجموعه شخصی حسن اکبری موجود است. باز هم از سلطان ابوسعید بهادرخان ضرب رشت، اما کلمه رشت بدون نقطه‌هایش حکاکی شده است. سال ضرب این سکه 726 هجری می باشد. نوشتن بدون نقطه در گذشته کاری مرسوم بوده و مخصوصاً در حکاکی های سکه ها بسیاری از کلمات بدون نقطه حک می شده است. دلیل کمیاب بودن و حتی نایاب بودن اولین سکه های ضرب رشت این است که مغولان مدت کوتاهی بر رشت و گیلان مسلط بودند و این تسلط تنها به صورت اخذ خراج و مالیات سالیانه بوده است و احتمال این می رود این سکه ها در همان ابتدای معاهده باج و خراج ضرب می شدند و ضرب آنها در تعداد محدود بوده است. مجموعه سکه‌های ضرب گیلان و شهرهای شمالی ایران شامل صدها سکه کمیاب و منحصر به فرد میباشد که نیازمند توجه مسئولین و ایجاد یک موزه تخصصی سکه‌های ضرب گیلان در این استان به جهت حفظ و نگهداری برای آیندگان میباشد.